سلام، به کانال سوم خوش اومدید. دوستان فارسی زبانی که نمیخوان ویدیویی ها رو با زیرنویس ببینن، روی علامت CC در گوشه سمت چپ کلیک کنید. ابتدا 10 تا زنجیره میبافیم. به ابتدای زنجیره وصل میکنم. 3 تا زنجیره برای پایه اول و 23 تا پایه بلند از داخل حلقه میبافم. به این شکل یک بار میبافم، 2 تا رو یکی میکنم و 2 تا رو یکی میکنم. به همین ترتیب پای بلندها رو میبافم. با احتساب این 3 تا زنجیره 24 تا پای بلند میبافم. روی 3 تا زنجیره اول وصل میکنم. 8 تا زنجیره میبافم. 2 بار نخ و دور قلابم میگیرم. از روی پایه دوم یک پای بلند دوبل به این شکل میبافم. 4 تا زنجیره میبافم. 2 بار نخ و دور قلابم میگیرم. از روی پایه دوم یک پای بلند دوبل میبافم. به همین ترتیب 12 تا پای بلند دوبل میبافم. 4 تا زنجیره آخر رو روی 4 تا زنجیره اول وصل میکنم. 3 تا زنجیره میبافم. از داخل زنجیره ها 4 تا پای بلند میبافم. یک پای بلند دیگه روی پای بلند پایینی میبافم. دوباره داخل این زنجیره ها 4 تا پای بلند و روی پایه ها یک پای بلند میبافم. روی 3 تا زنجیره اول وصل میکنم. 3 تا زنجیره برای یک پایه و 7 تا پای بلند روی پایه های پایینی میبافم. روی هر پایه یک پای بلند. با زنجیره های ستایی اول الان 8 تا پای بلند بافتیم. 8 تا زنجیره میبافم. روی پایه چهارم از رج پایین وصل میکنم. دوباره 8 تا زنجیره میبافم. روی پایه چهارم پای بلند میبافم. این 8 تا پای بلند رو در این قسمت میبافم. پای بلند ها رو بافتم. الان 8 تا زنجیره میبافم. روی پایه چهارم وصل میکنم. 8 تا زنجیره میبافم. از روی پایه چهارم پای بلند میبافم. 8 تا پای بلندم رو در این قسمت میبافم و بعد زنجیره ها دور تا دورش رو به این شکل میبافم. در انتهای رج 8 تا زنجیره رو روی 3 تا زنجیره اول وصل میکنم. یک زنجیره میبافم. روی هر پایه رو یک پای کوتاه میبافم. 4 5 6 7 تا پای کوتاه بافتم. 4 تا زنجیره میبافم. از داخل این زنجیره ها پای کوتاه میبافم. 11 تا پای کوتاه داخل این زنجیره میبافم. یازده تا پای کوتاه دیگه باید در این قسمت ببافم. 5 تا پای کوتاه همو میبافم.
12 تا زنجیره می بافم. بافتم و برمیگردونم. از داخل پایه ششم به این شکل وصل می کنم. یک زنجیره می بافم. بافتم و برمیگردونم. داخل این زنجیره ها 5 تا پای کوتاه می بافم. 4 تا زنجیره می بافم. دوباره از داخل این زنجیره ها 5 تا پای کوتاه می بافم. دوباره همین 4 تا زنجیره رو می بافم و 5 تا پای کوتاه. داخل این زنجیره 15 بار پای کوتاه بافتیم. الان باید ما بقیه پای کوتاه های زنجیره قبلی رو ببافیم. 5 تاشو بافتم. الان 6 تای دیگه می بافم. روی این پایه ها رو باید مثل پایه های قبلی پای کوتاه ببافم. اول 4 تا زنجیره می بافم. از روی پایه اول پای کوتاه می بافم. 8 تا پای کوتاه در این قسمت می بافم. در این قسمت 8 تا پای کوتاه بافتم. در این قسمت 7 تا پای آخری رو در انتهای رج می بافیم. 4 تا زنجیره می بافم. الان روی این زنجیره ها دوباره باید 11 تا پای کوتاه ببافیم. عین همین قسمت. یعنی همین بافت رو در اینجا تکرار می کنیم. و روی این پایه ها رو هم پای کوتاه می بافیم. دور تا دورش رو به این شکل می بافیم. در انتهای رج الان باید این 4 تا زنجیره رو در اینجا ببافم. 4 تا زنجیره می بافم. روی پایه اول یک پای کوتاه و به پای کوتاه اولی وصل می کنم. الان این 4 تا زنجیره رو در این قسمت تکرار کردیم. برای اینکه موتیفا رو به هم دیگه وصل بکنم، موتیف دوم رو تا این قسمت بافتم. در این قسمت بعد از 5 تا پای کوتاه 2 تا زنجیره می بافم. از 4 تا زنجیره موتیف قبلی از این قسمت از این زیر میخوام وصل کنم. به این شکل وصل میکنم. 2 تا زنجیره می بافم. 5 تا پای کوتاه بعدی رو می بافم. ادامه پای کوتاه های این زنجیره رو می بافم. دو تا زنجیره می بافم. به این 4 تا زنجیره موتیف قبلی به این شکل وصل می کنم. از داخل زنجیره رد می کنم. 2 تا زنجیره می بافم و پای کوتاه های روی این پایه ها رو می بافم. الان باید 4 تا زنجیره می بافتم. 2 تاشو بافتم. روی این 4 تا زنجیره از وسطش وصل می کنم. 2 تا زنجیره می بافم و قسمت گوشه روی این زنجیره ها رو می بافم. در قسمت گوشه باید از این نقطه به هم دیگه وصل کنم. تا این قسمت بافتم. 2 تا زنجیره می بافم. روی این 4 تا زنجیره وصل می کنم. 2 تا زنجیره و ما بقیه قسمت گوشه رو می بافم.
به این شکل موتیف هامون رو به هم دیگه وصل کردیم. از این نقطه ها به هم دیگه وصل شده. ما بقیشو میبافم. بعد از اینکه دوتا موتیف ها رو به هم دیگه وصل کردیم، موتیف دوم و سوم رو هم وصل میکنم. موتیف هامون از این نقطه ها به هم دیگه وصل شده در قسمت وسط و در زیرها از این نقطه ها.